به نظر شما اصلی ترین جست اجتماعی این روزهای جامعه ایرانی کدام است؟ گزینه 1، جست ثروتمند بودن. گزینه 2، جست باسواد بودن. گزینه 3، جست مذهبی بودن. گزینه 4، جست روشنفکر بودن. عدد گزینه مورد نظر را به 30855 پیامک کنید. خب ممنون که همچنان همراه ما هستید. در این بخش از به اضافه مستند در خدمت دو میهمان بزرگوار هستیم. جناب آقای دکتر سینا کلهر عزیز، استاد دانشگاه و از اساتید در رشته جامعه شناسی، و جناب آقای سجاد نجفی عزیز، کارگردان مستند جست. خیلی خوش اومدید به اضافه مستند. آقای نجفی، قصه مستند جست از کجا شکل گرفت؟ میخواستید جست فلسفی بگیرید یا نه؟ قصه یه دغدغه دیگه ای بود. این حقیقتش، اولا که سلام کنم و ممنونم که در واقع دعوت کردین و حالا این مستند رو نشون دادید. خدمتتون عرض کنم اصل کار شروعش از یک در واقع گرد همایی آغاز شد که توی اون یه سری از هنرمندا رفتودن و برای در واقع زلزله‌ای که فکر کنم تو جنوب کشور رخ داده بود، یا شاید شمال، نمیدونم دقیق، یه زلزله حالا بالاخره رخ داد، رفتن و توی خیابون داشتن با یه صندوقی پول جمع می‌کردن. من همون موقع خوندم که مثلا، حالا معمولاً هم اینجور چیزا مثلا عکسای در واقع اینستاگرامیش به تعبیر شوافاش خیلی بیشتره. و همون موقع یه مطلبی خوندم که یه کسی به اون اتفاق یه نقدی زد و گفتش که این فرایند رو بودریار تو جهان غرب اسمش رو مثلا جست یا سیمولیشن یا چیزای شبیه این گذاشت. بعد این ایده از همون لحظه به ذهن من رسید که ما پس کلی رفتار داریم توی کشورمون و شهرمون و اطرافمون که میتونیم اونا رو تحت عنوان جست نامگذاری کنیم. یعنی رفتارهایی که در واقع صورت و باطن یک امر نسبت به همدیگه در واقع ارتباط و رابطه ارگانیک نداره. ایدهش از اونجا شروع شد. بعدش هم فکر کنم از یه ماه نشستیم هی این اونور نگاه کردیم، نزدیک 100 خورده سوژه پیدا شد. حالا اینکه حالا بعدها اون تفسیر اون فرایند اون در واقع پول جمع کردن برای زلزله چی بود، چرا اون بهش میگفت جست، اصلا یه داستان خیلی طولانیه، من نمیخوام الان واردش بشم، ولی ایده اولش از اونجا شروع شد. حالا بعدش هم خودم احساس کردم که بین اون رفتار و در واقع کلمه جست نسبتی نیست، ولی به هر حال ایدهش اونجا جرقهشو زد و رفت. یعنی یه احساس خلایی توی جامعه یا یه احساس نیازی برای باز کردن موضوعی میدیدی تو قصه جست، یعنی مثلا سوژه‌ای میدیدید که این مثلا اگر گفته بشه، یعنی باید گفته بشه که مشکلی رو حل بکنه، اینجوری بود یا نه؟ می‌خواستی مثلا یه موضوعی رو باز بکنی فقط. ببین حقیقتش من خودم خیلی توی ساختن مثلا کار این شکلی و این فرمی نگاه نمی‌کنم که مثلا بگم یه چیزی باگ یا خله مثلا یه جای، بعد مثلا خیلی سوپرمنوار برم بگم آه مثلا من اینو حل کردم اینا. یه جورایی مثلا یه آدمی که از توی قایقی پرتش می‌کنه دریا، میگم برو شنا کن دیگه. مثلا یه بار دیدم وسط در واقع ساخت این مستندم، میگم یه خورده از این ایده‌های تواشناسی ندارم، دیدی که مثلا یه آدمی مثلا یه کاری میکنه بعد یهو بولد میشه، میگن وی از کودکی که مثلا در خانواده مذهبی به دنیا اومد تلاش کرد که مثلا این سوژه رو بپره. نه واقعا من یهو دیدم وسط این آبم دارم شنا میکنم دیگه. حقیقتش این نبود، ولی وقتی که مستند تموم شد فیلمبرداریش، توی تدوین همه تلاشام کردم که این فرایند و این خط رو داشته باشیم، که سوالی که برای خودم وجود داشت که استاندارد رفتار ایدئال برای یک انسان چیه و نسبت انسان و حقیقت کجاست، توی مستند باشه. درست. آقای دکتر کلهر، شما مستند رو دیدید؟ بله. می‌خواستم نظر شما رو در مورد مستند بدونیم. مستند جست رو شما چجوری دیدید؟ بسم الله الرحمن الرحیم. عرض کنم که دو تا وجه داره مستند. یه وجهش که به نظرم وجه مثبته و یه وجه هم روی کرده حاکم بر مستنده که من یه مقدار باش مسئله دارم. اونم از موقعیتیه که دارم بحث میکنم. شاید اگه از این موقعیت بیرون برم یه مقدار وضعیت فرق کنه که سعی میکنم اینو توضیح بدم. وجه مثبت مستند اینه که به یه مسئله حالا اجتماعی، عمومی یا در حال شایع شدن پرداخته. مسئلهش اینه که انگار آدما زیاد ادا در میارن یا خودشون نیستن، و این البته همیشه تو همه جوامع بوده، ولی انگار تو جامعه جدید یا حالا هرچی ما جلوتر اومدیم تعداد بیشتری از افراد درگیر ادا در آوردن شدن، از خودشون فاصله گرفتن. بدتر از اون توضیحی که دادن راجع به انگیزشون اینه که
بخشی از این ادا درآوردن هم کاملا رسمی و با افتخار انجام میشه، یعنی میتونن کارنوال را بندازن و برن و افتخار کنن به این. بس که مثلا این توضیح میدم. حالا وجه منفیش تو مستند اینه که آدما مقصرن، یعنی شما اول تا آخر مستند رو که میبینید با یه انسانی مواجهید که از باب جاه طلبی، فقدان معنا، اینکه عمق ندارن یا حالا مشکل شخصیت دارن، هویت دارن، مدام در جستجوی اینن که خودشون رو شبیه دیگران بکنن. من واقعیتش اینه که اساساً اینو قبول ندارم و خیلی نگاه مثبتی به همین آدما دارم، به همینایی که در واقع خودشون رو شبیه دیگران میکنن. و حالا اگر فرصت شد توضیح میدم که اینا چقدر انسانای باهوشی هن و در جستجوی چی هستن. ولی فعلا اجالتاً این جمله رو بگم که ما یه اصل بنیادی داریم که همه دوست دارن محترم باشن. این اصل در واقع اساسیه که همه دربارش اتفاق نظر دارن و به این معنی میتونیم بگیم که انگیزه و محرک اساسی همین اتفاقیه که این مستند اساساً در واقع پیرامون اینه. تو خود مستندم دربارش بحث کرده. یه وجه مثبت مستندم که حالا من از زاویه هویت و معنا که خود مستندم درگیرش بوده و وجه مثبتشه، توجهیه که به این نکته میکنه که به میزان اینکه شما درگیر ظاهر و ادا میشید، به لحاظ درونی از معنا تهی میشید. این خیلی تذکر مهمیه. یعنی اگر حالا هر کسی این مستند رو میبینه همین نکته رو متوجه بشه که درگیر ظاهر شدن براش توفیق اجتماعی به همراه میاره. اینو توضیح میدیم اگر فرصت شد. ولی همون لحظه که شما به لحاظ اجتماعی موفق میشید، به لحاظ درونی و به لحاظ معنایی تهی میشید و فقیر میشید. و این یه امر متناقض و دوسویه‌ای که من حالا میتونم فعلا تو ابتدا راجع، یعنی شما بحثتون اینه که انگشت اتهام نباید به سوی این مردم و این حالا افرادی که حتما من که به صورت مشخصی و نمیتونم، یعنی باید بگم که فرد مقصر نیست. و اگه به من بگید مقصر کیه، خیلی روشن به شما میگم که حالا نه جامعه، فرهنگ رقابتیه. ما یه چیزی داریم حالا بهش میگیم که نظام منزلت و احترام. من به شما گفتم همه دنبال در واقع احترام و محترم بودنن. یه نظامی وجود داره در جامعه که آدمای محترم رو معلوم میکنه، میگه کیا محترمن، کیا خوبن، به کیا میشه مثلا ارزش قائل شد یا کیا ارزشمندن و کیا نیستن. خب اون کسایی که ما الان با یه نظام در واقع با فرهنگ رقابتی مواجهیم که تعداد افرادی که محترمن و ارزشمندن در مشاغل و اصناف خاصی متمرکز شده که دسترسی اکثریت جامعه به اونا سخته، مثلا هنرپیشه ها، یا حالا که حالا بر اساس مستند دقیقاً میگم، یا حالا اساتید دانشگاه یا کسایی که مشاغل بالا رو در واقع در اختیار دارن. اینا محترمن، بقیه چی میشن؟ در همه ما عرض کردم این در واقع میل به محترم بودن هست. یه راه خیلی راحتی وجود داره و اون اینه که من ظاهرم رو که کم هزینه ترین امکانه شبیه دیگران بکنم. درست. حالا تا همینجا به نظرم نگهش داریم. آقای نجفی شما هم نظر ورود به بحث بکنید، نظرتون چیه؟ خیلی ممنونم. به نظرم دقیق و درست میگن. یعنی در واقع بحث اصلی که تو کار هست نظام یا همون شأن اجتماعیه. اما من یه نکته‌ای که دارم اینه که واقعاً حالا توی در واقع پینگ پونگ و دیالوگ بین شما دو نفر دارم بهش راجعش فکر می‌کنم که واقعاً من دنبال نیستم که کسی رو متهم کنم یا حتی بگم مثلا این رفتار بده یا خوبه. من یادم روز اولی که در واقع کارو شروع کردیم، مثلا دیدین که مثلا یه تذکری مثلا توی بازیگری میگن که مثلا اگر خواستین شبه یه بازیگر یه نقش رو انتخاب کنه، معمولا تو این یکی از الگوهای در واقع اکتینگ بازیگراست. مثلا میگن که شبیه یه حیوان فرض کن، مثلا فرض کن این نقش یه یوز پلنگه، دائم اون حالت تهاجمی توی فرم و دیالوگ و اینا بیاد. یعنی در واقع یه الگو میذارم و بر اساس اون الگو شروع میکنم به کار کردن. من وقتی این کارو می‌خواستم شروع کنم، یه مستندی که من خودم خیلی بهش علاقه داشتم این مستندی بود که آقای عیاری روزای اول انقلاب ساخته. من دیدین اینا ببین کلا بخشش رو هم تو کار استفاده کردید؟ آره آره استفاده کردم. اون بخشی که در واقع ادای محمد رضا پهلوی رو در میاره برای هم خود اون یه حسنی که داشت تازه نفس آره تازه نفس هست.
ببین 3 دهه 4 دهه یا حتی 100 سال بعد وقتی تاریخ ما مرور میشه، کسی دیگه به تحلیل من کاری نداره. اصلا شاید من هیچ اهمیتی نداشته باشم اون موقع، اصلا کسی نداره این کی بود چی بود. ولی وقتی که تاریخ اجتماعی ایران رو و تاریخ شفاهی ایران نگاه میکنه، خود تصاویر بتونه حرف بزنه. برای همین ممکنه امروز ما چیزی که بهش میگیم که ژست و سیمولیشن، یهو دیدید 100 سال آینده اصلا نه تنها ژست نباشه که تبدیل به یک سنت و مناسکی که ریشه در یک قرن تاریخ داره شده باشه، و نه تنها به تعبیر ما امروز بعضی از این کاراکترها رو ممکنه با دید طعن و نمیدونم حتی لحن مسخره نگاه کنیم اونایی که تو مستند هستن. اما صد سال دیگه خب این همینه. من یه مثال براتون بزنم. یه جا هستش که یه کسی که عاشق یه بازیگر قدیمی سینمای ایرانه، سال مرگش و روزش و ثانیه رو همه رو دقیق میگه. بعد ما میگیم خب عجب، مثلا ما ممکنه نگاه کنیم خب برای چی این کار میکنه؟ ولی 100 سال آینده همین الان تو نسل فعلی اون میتونیم ببینیم. مثلا میگه چه میدونم کریستیانو رونالدو تو این لیگ امسال این تعداد گل زده، در فلان دقایق بیشتر گل زده. یعنی پل از انباشت علم نامفیده. آیا این رفتار برای اینکه اون کاراکتر مثلا رونالدو رو تبدیل کنه به یک الگو برای ما کافیه؟ ببین من دارم به این نقد میکنم که ما در جهان بی قهرمان و بی الگو وقتی قرار میگیریم، اون وقت آدمهای درجه دو رو به عنوان الگو تبدیل میکنیم. درجه دو نه، اصلا من باطن اینا کاری ندارم، نمیخوام قضاوت بکنم. منظورم اینه که از اون چیزی که به عنوان شأن اجتماعی میشناسیم، شأن اجتماعی فوتبالیستشون من کار دارم، اینو تبدیلش میکنیم به یک قهرمان و یک الگو و میگیم خب من در مسیر اون حرکت میکنم. اون که نمیتونم بشم، پس جستشو در میارم. یعنی چیکار میکنم؟ موامو شبیه میکنم، قیافمو شبیه میکنم. اون وقت هم میگم این اصل و در واقع باطن دیگه نسبتش با هم دیگه به هم میریزه. دقیقاً شما فرض کنید یه فوتبالیستی قیافش عین مسی بکنه، اما اگه تو زمین میتونه شبیه مسی دریبل بزنه، این صورت و باطن کامل از هم به هم ریخته. اینو تو تمام شون اجتماعی ببر. حالا این مصاد از اینجا شروع میشه. حالا من میگم که شما میگید که من انگشت اتهام به سمت کسی نبردم، من خواستم این رو روایت کنم، ولی توی مستند به هر حال داره ارزش گذاری میشه دیگه. یعنی مثلا وقتی شما مثلا باستانی کار رو در مقابل کسی که میره در حقیقت سراغ بدنسازی قرار میدید، دارید به یکیش ارزش مثبت میدهید و اونو خوب تعریف میکنید و به یکیش دارید ارزش یه ذره حالت پوشالی مانند میدهید. تحلیل شماست. نه، من توی مستند به نظرم ما حسی که مخاطب دریافت میکنه این هست. و حالا اتفاقا سوال من این هستش که اصلا این ارزش رو از کجا میگید که اون معیاره، اون درسته و این غلطه؟ به بخش اول ساعت واقعا من قصدم این نبود. یعنی من فقط، یعنی هیچ جا نمیبینی که من مقایسه شخصی بکنم. یعنی حتی در نریشن هم نمیگم که کدوم یکی از اینا درسته. دو تا تصویر نشون میدم. قاعدتا جامعه ما که ویژگی های اخلاقی داره و در واقع سعی میکنه که متخلق بشه به یه اخلاق عالی، میگه خب اونی که مثلا فقط هیکلش رو خوب کرده به من با این نسبتی ندارم. ایدئال با این، یعنی به قول مثلا افلاطون از مدینه ما بیرونش کنید. خب ولی تو هیچ جایی نریشه من نمیگم این چرا اینطوری اون چرا اینطوری. من فقط دو تا پلانو گذاشتم کنار هم. اون مثلا موقع وزده زدن ایه و اوه میکنه، اون مثلا شعر میخونه که گیرم یا امام غریب. این تفاوت این دو تاست. حالا تو این تفاوت چون ما یه ویژگی های تاریخی و الگوهای برتر داریم، خب میگیم اینو بیشتر میپسندیم. ولی تو همونم من سعی کردم باز تو همون بخش باستان شناسی چیز اینا که ورزش باستانی میکنن، تو همونم نشون بدم که بابا خود اینا هم درگیر یه ژستی ان. حالا اون ژستا رو دیدن احتمالا مستند رو خودشون متوجه میشه. من نمیخوام تک تک اون چیزایی که هدفم بود. ولی راجع فرمایش دومتون، یعنی سوال دومتون، خدمتتون عرض کنم که من حقیقتا خودم اینطوری که شما میگید به این صراحت نمیتونم قضاوت کنم. و یکی از فکر میکنم نقدهایی که به این مستندم وارده همینه که نتونستم اونهایی که لااقل دوست داشتن قضاوت خودم رو صریحا بگم. یه دلیلم داشتم، به خاطر اینکه استاندارد اینکه چه رفتاری درسته یا نیست رو به ما 3 تا استاندارد میتونیم بزنیم. استاندارد اولو دین مشخص میکنه که این قطعی ترین در واقع استاندارد در کشور ماست که میگه آقا دین مشخص کرده در سبک زندگی این رفتار درسته، این نیست، این ریا، این نیست مثلا. درسته. این استاندارد رو به دلایلی من اصلا توی مستند سراغش نرفتم. یکی از دلایل اینه که نمیخواستم تفسیرهای شخصی به دین بزنم. چون میگم این الان درست هست یا نیست. استاندارد دوم در حرفی که ایشون زدن، شأن اجتماعی و منزلت اجتماعی. در حال حاضر بخوایم یا نخوایم دنیای مدرن این بلا رو سر همه ما آورده که صنعت حاصل شه، که هر کسی مصرف بیشتری بتونه بکنه، در واقع شأنیت بیشتری داره. یعنی که حتی چه در مسائل پزشکیش، چه میدونم فرهنگیش بتونه پول بیشتری بده. خب آدمای پولدار یعنی. پس استانداردهای رفتارها و شونات اجتماعی دارن اینا میسازن در حال حاضر. به چه معنا؟ لباس رو مدلینگ اون تعیین میکنه. نمیدونم
الگوی این که مثلا باشگاه ما حرفه‌ای باشه یا نباشه کی تعیین می‌کنه؟ بهترین باشگاه دنیا که پولدار تعیین‌هاشه، مثلا تو فوتبال، تو سینما فلان فلان. خب این استاندارد داره ثروت مشخص می‌کنه. پس جست اینجا با طبقه اجتماعی هم همراستا میشه و استاندارد سوم اخلاقه. من تنها نکته‌ای که تلاش کردم که به عنوان استاندارد خودم توی فیلم قرار بدم مسئله اخلاق و نسبتش با ایدئال. درست. آقای دکتر، حالا قبل از اینکه به این بخش صحبت‌های آقای نجفی هم شما نظرتون رو در موردش بگید، من می‌خوام سوال بپرسم که اصلاً تعریف شما از جست چیه؟ یعنی اصلاً چه چیزی رو ما بهش میگیم جست؟ عرض کنم که البته این خود در واقع مستند هم سعی کرده به این جواب بده، مخصوصاً جاهایی که تفاوت اداها رو با هم مشخص میکنه یا ورود پیدا میکنه. ولی واقعیتش اینه که اگه بخوایم از موضع مستند نگاه کنیم، جست در واقع رفتاریه که رفتار ظاهریه که با محتوا یا مضمون درونی تطابق نداره. منتها توی حالا مثلا ادبیات جامعه شناختی یا حالا مثلا به صورت کلی نظریه هایی که تو این حوزه هست، جست همیشه یک رفتار مکمل، یه رفتار بدنی مکمل کلامه، یعنی و اصولا به عنوان یه ابزار ارتباطیه. یعنی ما همه آدما جست دارن، توی مستند هم بهش اشاره کرده تا حدودی این نکته رو بهش توجه شما قائلید همه آدم ها بله جست اصلا جست، یعنی شما میدونید انسانی رو نمیتونید پیدا بکنید که بدون جست باشه. مستند هم کاملا حواسش به این هست که اینجور در واقع، ولی وقتی این از حالت عادیش خارج میشه، یعنی به عنوان یک ابزار ارتباطی عادی که تو زندگی جاری وجود داره خارج میشه و تبدیل میشه به یک حالت در واقع یک هدف اساسی برای اون فرد که همه چیزش دیگه در واقع جست و ظاهره. یه نکته هم بگم من همینجا، من نگاه منفی، تماما منفی به این ماجرا ندارم، نه به خاطر اینکه حالا ابزار ارتباطیه، به خاطر اینکه گاهی اوقات اصلا تشبث جستن، خود رو شبیه دیگران کردن یه ابزار تربیتی هم هست. یعنی میدونید شاید این حالا یه نقدی باشه به این که شاید باید توجه میکردن به این قسمت پیچیدگی هایی که تو این ماجرا هست. یعنی شما یه لحظه مستند رو میبینید فکر میکنید خودتون رو شبیه دیگران کردن سراسر امر منفیه، در حالی که نه، کاملا یه امر، یه جاهای کاملا امر مثبت هم تلقی میشه. یعنی مثلا به شما میگن که حالا ظاهرت رو اینجوری بکن، یواش یواش انشالله اخلاقت هم درونت هم اینا درست میشه. منتها نکته ای که باز میگم مستند بهش توجه کرده اینه که اونجا شما در جستجوی سود و منفعت نیستید وقتی جست رو به عنوان ابزار تربیتی استفاده میکنید یا دنبال اون چیزی که ما میگیم منزلته. شما اونجا حتی گاهی اوقات براتون دشواره که مثلا محاسن داشته باشید، در واقع پوشش خاصی داشته باشید، مثلا برای اینکه دیندارانه رفتار بکنید. یعنی اولش پذیرفتن اینا کار خیلی دشواریه برای کسی که مثلا سلوک دینداری رو میخواد اتخاذ بکنه. بنابراین میخوام عرض کنم که ما نمیتونیم قطعی و مطلق بگیم که جست یه رفتار مثبت یا منفیه، بستگی به موقعیتی داره که اون تو اون موقعیت در واقع این اتفاق میفته. این یه نکته. نکته دوم هم که خیلی مهمه و فکر میکنم که حالا چون خودشون اشاره کردن، درستشون میگن که من قضاوت نکردم و آخرش هم پذیرفتن که این قضاوت نکردن امر منفیه. آره واقعا امر منفیه، این یه جست روشنفکرانیه که نه من همه چیز رو نشون دادم خود در واقع بیننده انتخاب بکنه. من که نمیدونم واقعا چقدر ممکنه، یعنی اصلا چطور میشه شما گزینه ها رو نشون بدید بعد بگید خودش انتخاب میکنه. ولی واقعیتش اینه که شما حالا همونطور که اشاره کردید دقت که میکنید میبینید که وجوهی که، حالا این که من گفتم من فرد رو مقصر نمیدونم، اینه که وجوهی که در مستند فرد رو عامل میدونه خیلی برجسته است. و من شاید مثلا توقع داشتم با توجه به این که حالا چند جا هم تو مستند نشون داده این امر جمعی، گروه، جمع و جامعه، یه بالاخره یه درصدی سهیم بوده در این که اینا اینجوری شدن و از اونجا میتونست میدونین به چی پل بزنه که این دیگه خیلی جاش خالیه توی مستند. و اون سیاست‌های اجتماعیه که ما در مثلا دو سه دهه اخیر تو قلمرو نظام اجتماعی و اقتصادی در پیش گرفتیم. ببین شما تو سطح کلان جامعه پول و سرمایه رو و سرمایه گذاری و پول داشتن رو به امر کاملا مثبتی تبدیل کردیم. نمیتونید توقع داشته باشید که نظام اقتصادیتون کاملا به سمت سرمایه‌داری پیش بره ولی تو نظام اجتماعیتون هیچ اتفاقی نیفته. همچنان انسان‌ها دنبال پنهان کردن خودشون، به خود واقعیشون رجوع کردن باشن، در حالی که اقتصاد شما کاملا ارزش رو به امر همونی که خودشون گفتن مصرف و
پول داشتن میده. اون موقع شاید در واقع مستندشون یه گام جلوتر میبرد ما رو، برای اینکه آخر سر خب پیشنهادی که روی میز میاد چیه الان؟ خب باشه، حالا این آدما اینجوری ان چیکار کنیم؟ من وقتی تو این موضع میستم، اولش به جای اینکه آدما رو خطاب قرار بدم، به حاکمیت حرف میزنم، بهش میگم یادت باشه اون کارو میکنی این نتیجهشه، تو نمیتونی از اون نتیجهش در واقع خودت رو رها بکنی. به نظرم جای این بحث توی مستند خالیه و شاید کاش بهش به این قسمتش توجه میکردم. من حالا از صحبت‌های خود شما ممکنه چند تا سوال برای مخاطب پیش بیاد و چند تا ابهام. یکی این که الان شما میگید ژست در ذات خود اصلا آدم ها هست و همه آدم ها ژست دارن، این یعنی که ژست پس نقطه آغازی نداره، درسته؟ بله. یه امر بشریه، یعنی امریه که تو هر نوع ارتباطی وجود داره. درسته. شما ارتباط بدون ژست نداریم ما اساسا. درسته. حالا همین میخوام ارتباطشو با این تیکه دوم بحث، حالا که همه ژست دارن، پس اینجا این حلقه وصلش به این که حالا شما میگید که حاکمیت بعضی وقتا دامن میزنه به این ژست، میخوام ببینم این پس چجوری توضیح میدم. ببینید تو مستند ازش توجه کردن منتهی تصریح نشده، ما به دو صورت میتونیم با امور مواجه بشیم. یه وضع اینه که در واقع کالاها برای ما وجه مصرفی دارن، من تشنم آب رو میخورم، درسته، اما این همین آب میتونه یه وجه دیگه‌ای برای من داشته باشه که من به خاطر لیوان خاص این و گران قیمت بودنش یا حالت اینکه تزیین اینجا رو بالا میبره و بهتر میکنه، یعنی وجه زیبایی شناختیش برای من اهمیت پیدا کنه، یعنی وجه نمادینش به وجه مصرفیش غلبه پیدا بکنه، اون موقع دیگه من در جستجوی این نیستم که ببینید جست اونجا کمک میکنه به ارتباط بهتر. من با شما صحبت میکنم، ارتباط دارم، لبخند میزنم، اخم میکنم، عصبانی میشم، حالتهای صورت و چهره من کمک میکنه شما حالت من و معنای ذهنی منو بهتر درک کنید. درسته. این وضع مصرفیه جست. و این طبیعیه و این رفتار طبیعیه. ولی یه موقعی من اینو از وضع طبیعیش خارجش میکنم و تبدیلش میکنم به یک امر کاملا نمادین که من چیزی جز جس نیستم، یعنی هیچ چیزی بیرون این وجود نداره. حالا به اون بحث برسم، به اون نکته اساسی که گفتم جامعه چطور این کارو میکنه. افراد خودشون تو موقعیت‌های خودشون ممکنه گرفتار این وضعیت بشن، ولی وقتی جامعه شرایط رو براش فراهم بکنه و اینا رو هول بده به این سمت، در واقع اون عامل اصلی و عنصر محرک اون نظام جمعی و در واقع نظام فرهنگی رقابتی که این کارو میکنه. ببینید بذار اینو یکم روشن‌تر بگم، ما ارزشمون رو با مقایسه با ارزش دیگران تو فرهنگ رقابتی به دست میاریم. من نگاه نمیکنم ببینم خودم با خودم ارزشم چقدره، نگاه میکنم ببینم جایگاه شما، ارزش شما چقدره، بعد ارزش خودم رو با شما میسنجم و میافتم تو رقابت با شما. اگه ببینم که از شما کمترم، ساده ترین کار چیه؟ عقل چی میگه به من؟ میگه شبیهشو که به سرعت بتونی، حالا ممکنه پیش شما من مثلا این چنین در واقع شما بگید که من که میدونم شما کی و فلان اینا، ولی خب توی نظام جدید و جامعه جدید که این اتفاق نیفتاده. من اینم بگم، میدونم طولانی شد. جایگاه‌های جدیدی که زندگی شهری جدید و گمنامی شهری به ما امکان داده ما در واقع ادا در بیاریم. شما قدیم توی محله هاتون همه شما رو میشناختن، شاید ممکن بود دو سه نسل قبل شما رو هم بشناسن، ادا در آوردن سخت بود، یا همونطور که تو مستند گفت یکی دو جا گفت مثلا قمپوز در نکن یا نمیدونم خودت باش یا فلان کن، شما ادا در می آوردید بلا فاصله نظارت جمعی شما رو کنترل میکرد. ولی الان من چه مشکلی دارم؟ من الان از پیش شما میتونم برم تو از این خیابون با یه وضعی حرکت کنم، توی خیابون بعدی یه حرکت دیگه، توی این محله تو اون ما هیچ کس تو شبکه های اجتماعی آدم ها دو شخصیتی میشن. این نکته دومه که اصلا میخوام بگم که تو شهر که این خیلی گسترده میشه، شما تو فضای مجازی امکان ادا در آوردن بی‌نهایت میشه براتون. خواهی دکتر همین جای دقیقه بحث رو نگه داریم، میخوایم بریم همراه با بینندگان یک بخشی رو ببینیم، برگردیم همچنان با دو مهمانمون با شما همراه خواهیم بود.
سبک زندگی از آن عبارت‌هایی است که در یک دهه اخیر به طور جدی وارد ادبیات سینمایی ایران شده و توجه کارگردانان زیادی را به ویژه در حوزه مستند به خود جلب کرده است. به همین دلیل تعداد مستندهای مرتبط با سبک زندگی امروز مردم ایران در چند سال اخیر رشد فزاینده‌ای داشته است. مستندی به کارگردانی کمیل سوهانی که به هنجارهای گذشته و ناهنجاری‌های فرهنگی امروز جامعه ایران می‌پردازد. مستند مهمان ناخوانده هم به تأثیر سرگرمی‌های نوین به ویژه بازی‌های رایانه‌ای بر تغییر الگوهای فکری و رفتاری نوجوانان ایرانی می‌پردازد و خبر از یک نگرانی بزرگ درباره سبک زندگی خشونت‌آمیز نسل جدید می‌دهد. آسیب‌های اجتماعی و رفتاری ناشی از استفاده زیاد از محصولات و لوازم آرایشی هم موضوعی است که مستند لب‌های سربی به آن می‌پردازد. مستندی که علاوه بر مسئله سبک زندگی به تبعات امنیت اقتصادی این موضوع هم می‌پردازد. به نظر می‌رسد با توجه به اهمیت این موضوع هنوز زمینه برای تولید آثار مستند درباره رفتار اجتماعی ایرانیان و گرایش آنان به سمت موج‌های واقعی و مجازی فراهم است. به نظر شما اصلی ترین ژست اجتماعی این روزهای جامعه ایرانی کدام است؟ گزینه 1، ژست ثروتمند بودن. گزینه 2، ژست باسواد بودن. گزینه 3، ژست مذهبی بودن. گزینه 4، ژست روشنفکر بودن. عدد گزینه مورد نظر را به 30855 پیامک کنید. خب ممنونیم از شما که همچنان همراه ما هستید در به اضافه مستند، همچنان با جناب آقای دکتر کلهور عزیز و آقای سجاد نجفی بزرگوار در خدمت شما هستیم. آقای نجفی، اصلا ژست گرفتن بده؟ یعنی اینکه حالا یه نفر بیاد خودش رو و تیپ و قیافه خودش رو شبیه یه بازیگر معروف، یه هنرپیشه معروف بکنه، یا نه شبیه شخصیت مذهبی بکنه، این بده؟ این حقیقتش جناب آقای دکتر کلهور هم گفتن صحبتاشون، بعضی موقع ها این خب باعث میشه که برای آدمی تعالی پیش بیاد، ولی اصلا حرف من توی این مستند فکر میکنم که لااقل تلاش هم بوده که بگم اصلا این بخشش برای مهم نیست. اونجا اهمیت پیدا میکنه که ظاهر و باطن تفاوت پیدا میکنه. حالا این ظاهر و باطن منظورم لزوما فرد نیست، یعنی صورت اجتماعی یک شخصه. این میتونه اعم از ثروتش، خانوادهش، تحصیلاتش، موقعیت پیران، اتمسفری که یک آدم داره. وقتی که با حقیقتش، یعنی اون چیزی که در واقع پیرامون اون آدم هست، با باطنش تفاوت پیدا میکنه، این سببش که ژست اینجا رخ بده. حالا ممکنه این در به قول شما تشبه به دیگری باشه، یه وقت هست کسی خودش شبیه دیگری میکنه، باطنن هم شبیهه. اصلا اینجا پس عملا ژست یا به تعبیر بودریار سیمولیشن رخ نمیده. ببین حرف اون اینه، در واقع منم چند جا توی تعمدن توی مستند اسمش رو آوردم که اون میگه کالاهای اجتماعی که برای تامین نیاز بشره اینا مصرف نمیشن، در واقع دلالتی میشن برای تمایزات اجتماعی. یعنی ما به خاطر اینا رو مصرف میکنیم. من مثلا ماشین شاسی بلند نمیخرم که از آپشناش استفاده کنم، میخرم که خودم از طبقه مثلا چه میدونم پایین به طبقه متوسط برسونم. این فرایند جسته تو خود مستعدم هست، طرف میره بدلیجات میخره، نه به خاطر اینکه مثلا پول نداره که مثلا چه میدونم اصل بخره، میره شبیه ترین در واقع بدلیجاتی که به اصل هست رو بخره که بگه آقا من اصل خریدم تو عروسی. یعنی از این نگرانی که بگه آقا من تو عروسی بدلی تنمه، یا مثلا جواهراتی که دارم بدلیه. خب این نشون میده که ببین تو کالای اجتماعی نمیخری که مثلا تزیین تو باشه برای عروسی، میخری که شأن اجتماعی تو ببری بالا. اصلا بزرگترین ژستی که الان جامعه هست بحث عروسیه. من حالا بخشش اونجا گفتم، ضمن مثلا یه جا تو گل فروشی داریم، ببینید گل زدن یا چیزی که خب طبیعیه مثلا زیبایی و اینا، ولی وقتی خرج گل زدن از خرجش میدونم بعضا یه ماشین گرونتر میشه، خب ما داریم اینجا سیمولیشن انجام میدیم. چرا؟ چون یک رفتار بی‌معناست. اگر اینکه برای ما زیبایی اهمیت داره، این زیبایی وقتی که با این هزینه داره استفاده میشه، پس دیگه اینجا دعوای ما دیگه مسئله اجتماعیه. من سعی کردم اینو بگم، یعنی فکر نمی‌کنم. حالا میخوام یه سوالی پرسم، یه سوال سختیه، یعنی حالا سعی میکنم که درست بتونم بگمش، و اونه که اصلا این معیار ژست و غیر ژست رو از کجا پیدا کنیم که این که آقا کدوم رفتار اصلیه، کدومش فرعیه. مثلا شما یک مثال میزنید که آقا فلان شخصیت مثلا کمونیست است
این اندیشه ها رو هم پشتش داره و این تیپشه. حالا الان یه سری ها رو داریم که اینها فقط در حد از توهی سرشارن و فقط اون تیپه براشون باقی مونده. اصلا شاید اینم خودش یه چیزیه، اینم خودش یه اصل یه چیزیه، حالا یه ذره تشابه هم به اون داره. چرا به این میگید این ژست او را گرفته؟ دقیقا خیلی مثال خوبی زدیم. شما فرض کنید که مثلا کسی که اندیشه های کمونیستی یا مثلا سوسیال داره اینا، خب قاعدتا اولین چیزی که دارن که خب ما این به قول معروف جریان قدرت سرمایه رو از بین ببریم. فرض کنید شما یه آدمی که پیرو تفکر مارکسیست هست، من اینو تو داره دانشگاه دانشجویی دیده بودم تو دانشگاه تهران، البته خب نداریم اینا رو دیگه، خیلی وقت نداریم، ولی حالا اونایی که داشتیم ما که میگیم نداریم. آره ما هم نه یه آقا این خب مثلا پولدار بود، ماشین خوب سوار میشد، خب این اصلا هیچ ربطی نداره، یعنی خب این تو فقط فن اون تفکری، یعنی آدمی که مارکسیسته قاعدش اینه که نظام تولید و این سرمایه رو به هم بزنه، تولید سرمایه داری رو، نه اینکه خودش جزوی از عناصر نظام سرمایه داری بشه. خب این داره این تفکر جسته، هیچ نسبتی با این آدم نداره. عین این تو ادبیات دینیمون داریم که بهش میگیم ریا. ببین خب من هیچ وقت نمیتونم تشخیص بدم یه آدمی که یه کاری میکنه ریاکار هست یا نیست، یعنی ملاک تشخیص دست من نیست، به خاطر اینکه من نسبت خودم با حقیقت رو اگر بفهمم، نسبت خودم با دیگری با حقیقت رو نمیتونم بفهمم. برای همین شناخت این مسئله به نظرم نیازمند دو چیزه، یکی نیازمند شناخت حقیقت به معنی اینکه حقیقت انسان چیه، چه میدونم فارابی میگه فضیلت، یکی میگه اخلاق، یکی میگه تکامل دینیه، این اصل استاندارد اینه، حالا هر کسی یه چیز تعریفش میکنه. حتی شما تو جامعه غربی هم بری اون برای خودش الگو داره، میگه آقا الگوی من تعالی من تو مصرف معنا پیدا میکنه، پس اون کسی که از این الگو خارج بشه داره ژست انجام میده. ما هم تو نظام دینیمون یه چیزه. حالا عین این اتفاق اینه که چگونه میشناسیم که این شبیه به اون نیست. این واقعا فکر میکنم دقیقاً ریا بهترین عبارته. من که مثلا یه آدمی چه میدونم کمک میکنه به هیئت، نمیتونم تشخیص بدم این ریا میکنه یا نمیکنه، ولی خودش میتونه، نه معیار خودش دلست. ولی من میتونم فقط یه صورتی نشون بدم و بگم که خب ببین مثلا هیئت اگر یک امریه که مناسکیه که توجهش به امر توحیدی و تکامله، وقتی تو نه توحید داری نه تکامل داری، قطعاً این رفتاری که مثلا داری انجام میدی، مثالی که همه مثلا شنیدیم رباخاریه که حج میره، یا رباخاری که پولشو میریزه توی هیئت امام حسین، همین با این چه وضعیشه، یعنی میفهمیم که داره سیمولیشن انجام میده. تو اگه مثلا برات این مناسک فقط مناسک نیست، خب این حروم نخور مثلا. آی دکتر، همین بحثی که توی قسمت قبلی صحبتتون فرمودید میخوام ادامه بدیم، و اونی که اصلا چه چیزهایی الان توی جامعه ما وجود داره که داره افراد رو و جامعه رو سوق میده به سمت این ژست گرفتن ها. حالا تو بحث اقتصادیش گفتید، حالا توی بحثای دیگه‌اش هم، حالا عمومش شاید خیلی هاش اقتصادیه، ولی مثلا همین بحث عروسی و ازدواج و این مراسمات عروسی و اینها رو هم آقای نجفی اشاره کردن. چه چیزهایی که داره جامعه رو سوق میده به این سمت؟ ببینید، شما وقتی وارد یه چنین بحث پیچیده‌ای میشید که ایشون میگه من نمیتونم تشخیص بدم، باید اولین کاری که میکنید پیچیدگیشو نشون بدید. و بعد یه نکته عجیبی اتفاق میفته و اون اینه که آدما وقتی یعنی وارد ماجرای ادا میشن، دچار یه مخمصه‌ای میشن خودشونم، یعنی خیلی ماجرا برای خودشونم راحت نیست. و مثلا اینطوری نیست که خیلی بی تفاوت و بی خیال وارد بشن، ادا در بیارن و بعد برن سراغ کار خودشون. اینا اونام یه بحرانهایی براشون پیش میاد، اینو ما نمیتونیم ببینیم، یعنی تو... قاطی شدن مرز واقعیت و اداشون. آره، یعنی خود اون فردم اولین، میدونی کسی که گرفتار ادا میشه، اولین اتفاقی که میفته برای خودشه، هویتش از بین میره، از دست میره، یعنی به لحاظ اجتماعی تبدیل به آدمی میشه که دیگه بهش میگن اصطلاحاً بی ریشه است، یا اصلا هیچی نداره این آدم. خب اون خودش هم اینو درک میکنه، یعنی من میخوام روی این بحث کنم که این درک میکنه و ولی خب شاید نه، میخوام بگم چاره ای انگار از این نیست که باید این ادا دادن رو ادامه بده. چرا؟ حالا من میخواستم یعنی برسم به اون سوال دومیه. چرا؟ یه بخش اساسیش اینه که شما با ادا در آوردن، یعنی ما عاقلیم، عقل میدونید به ما میگه که کمترین هزینه و بیشترین فایده، راهی که کمترین هزینه و بیشترین فایده برای شما رو داره رو انتخاب کن. من چطور میتونم دیگران به من احترام بذارن؟ میدونید این بصیرتی که مارکس مدت ها پیش گفته دیگه، گفته اگه شما پول داشته باشید همه رو میتونید همه چیز رو میتونید بخرید، و حالا یه جامعه شناسی دیگه به نام زیمل گفته پول یه کاری میکنه برای شما.
این معنیش اینه که شما کودن باشید، دانشمندا به شما احترام میذارن، چلاق باشید، بهترین ماشینه رو میتونید بخرید. همین یعنی از اصطلاحات این شکلی استفاده میکنه. یکم از همین بصیرت استفاده کنیم. من با ماجرای ظاهر بخش بزرگی از مشکلاتمو میتونم حل کنم، چرا نباید ازش استفاده کنم؟ خب اگه نشه به این سوال جواب داد، نمیشه اصلا با فرد مواجه شد. عرض کردم ما اولین مسئلهمون اینه. ایشون توی مستند موضعش اینه که ببین بی‌معنا میشی، تهی میشی، هیچی از خودت باقی نمیمونه، این کارو نکن. ولی من در ادامه اون بحث که میگم فضای مجازی به من این امکانو میده. من اون موقع تو هر محله میتونستم، الان در هر ثانیه میتونم با مثلا ایده‌های مختلف، هویت‌های مختلف، اداهای مختلفو در بیارم که امکانهای ناهنجاری و جرم و جنایت هم به من بسیار زیاد میده. ولی در همون لحظه به من چه چیزی رو فراهم میکنه؟ میگه همه اون چیزی که روزی دنبالش میگشتی و میتونی با این ادا در آوردن به دست بیاری. یه عروسی تجملاتی، تاریخ در واقع مبدع تاریخ شخصیت منه. یعنی یه کاریه که من یه ضرب شست اساسی به همه نشون میدم، با ماشینم، با قضام، با همه کاری که کردم. و بعد اون اگه بتونم اون موقعیت رو نگه بدارم، یا حالا سعی کنم از دید اونا پنهان بشم، یعنی اون موقعیت رو هم نگه ندارم، الان مخصوصا اینجوریه، یعنی من میتونم یه عروسی وحشتناک تجملاتی بگیرم، بعدم دیگران از زندگی من خبر ندارن، که زندانم بیفتم کسی خبردار نیست، ولی اون تو یادشون مونده که ماشینش چی بود، فلان چی بود. خب چی باعث میشه که من، یعنی در واقع چه محرک قوی تر از این وجود داره که من چنین کاری رو نکنم؟ یعنی پیشنهاد شما چیه که من فرد نرم سراغ این؟ من به شما میگم شما هیچ پیشنهادی که نه تنها نمیدید، البته تو مستند یه پیشنهاد عرض کردم، میده، میگه معنای زندگی، هویت، که ملموس نیست، معلوم نیست چیه. معنای زندگی میدونید وقتی که داشتید میفهمید چیه، وقتی ندارید امر نقد نیست، ولی اون نقده. واقعا اینطوریه، شما مثلا ماشین عروسیتون یه پراید باشه یا مثلا یه ماشین خیلی حالا گران قیمت تجملی، هیچ فرق نمیکنه. میبینیم که آدم ها اینقدر میفهمن که متوسط رو انتخاب میکنن، حالا نه اگه تجملاتی نباشن. عرضم اینه که تو حالا چه در مصرف، در واقع چه آیین ها و جشن ها، چه غذاها، چه مهمانی ها، چه حتی ارتباطاتی که ما با هم داریم، این مجموعه سبک زندگی ما رو داره میرسونه به این نقطه. همین خاطر به شما گفتم کل فرهنگتون رقابتیه. ببین شما به خاطر نوع جامعتون، این وضع شهرنشینی که رقم خورده، شما از من چی میدونید؟ هیچی. اولین معیار قضاوتتون ظاهره، چشم خیلی مهم شده و آدما با عقلشون میفهمن چشم چقدر اهمیت داره در قضاوت. با توجه به تیپ ظاهری که من دارم، شما مجموعی از حکم‌ها رو در مورد من صادر میکنید. خب من متوجه این ماجرا میشم و ازش استفاده میکنم. میخوام به اون سوال شما خیلی روشن جواب بدم، بگم که نظام اجتماعی و نظام روابطی که الان حاکم شده، حالا به خاطر اون بحثایی که راجع به حالا مدرنیته و شهرنشینی و افزایش جمعیت و اینا وجود داره که نمیخوام بحث کنم دربارش، من موقعیت‌های مکرری دارم که دو تا انتخاب دشوار دارم. یه انتخاب ادا در آوردنه که تهی بشم، و یه انتخاب خود واقعی بودنه که ناموفق بشم، شکست بخورم. من اگه بخوام خود واقعیم باشم، خیلی جاها شکست میخورم، بهم احترام نمیذارن، رعایت نمیکنن. میدونید شما تو نظام، مخصوصا تو نظام اداری ما، اگه برید خود واقعیتون باشید، یعنی مثلا نگید چه کسی هستید، آشنایی کی هستید، مثلا مدرکتون چیه، یا از کجا سفارش شدید، میشید یه آدم عادی. آره آدم عادی، چیکارتون میکنن شما رو؟ یه بلایی سرتون میارن که آخرش مجبور میشید هی یواش یواش مثلا در واقع گوشه هایی از همون اداها رو نشون بدید. یه مثالی بگم. ما یه دوستی داشتیم هر جا میرفت تو نظام اداری میگفت که من دکتر فلانی هستم. خب میدونید تو فرهنگ عمومی ما یا از نگاه این مستند، این خیلی رفتاره حالا مذمومه. آره مذمومیه، یا میخواستم بگم اون چیزی که خودشون میگن خیلی زایه است این حرف زدن. من یه روزی باش خیلی عمیق باش حرف زدم، گفت نمیدونی این یه کلمه چقدر کار من را میندازه. ببین دقت کنید، یعنی نظام اجتماعی ما، نظام روابط متقابل ما یه جوری شده که کارمون با ادا در آوردن را میفته، خیلی بیشتر از را میفته. یعنی میخوام بگم منزلت و هویت و احترام ما رو هم همراه ما میاره. و همین خاطر میخوام بگم
میدونید چیه؟ مثل موقعیتیه که یه تعبیری شهید آوینی در مورد سینما دارن که میگن این مثل لیوان نیست که بشه توش آب ریخت یا حالا مثلا یه در واقع مشروبات الکلی داخلش ریخت. این نسبت به مشروب الکلی ظرفیت بیشتری داره. الان تو این نظام اجتماعی میطلبه ادا در بیاری، ظاهر بسیار مهم، بسیار با اهمیت شده. و حالا میخوام بگم که با همه در واقع تیزبینیایی که تو مستند وجود داره، انگار اینم کم رنگه. این که میدونید شما این چون پنهانه، نشون بدید که چطور اون جامعه، این نیروی پنهان جامعه که آدم ها رو هول میده همینه. اون بنده خدایی که ایشون صحبت میکرد یکم هم حالت خوبی نداشت، یعنی حالت اخلاقی شاید نداشت، که میگفت من کارگردانم و کارگردانای بزرگ در واقع زیر دست من، آره زیر دست من، بازیگرای بزرگ زیر دست من بودن و فلان بودن و اینا. شما در همون حال که بهش میخندید دلتونم براش میسوزه، ولی خب اون لحظه باید بگید چی باعث میشه این یه چنین موقعیتی قرار بگیره که از این حرفا بزنه. درست آقای نجفی، اولین سوال بپرسم که این راه حلی که حالا آقای دکتر فرمودن، یعنی یه ذره راه حل اجتماعی تر دنیایی تر رو که حالا ناشی از این سبک زندگی و مجموع شده، اینو جلو جلو راهتون میدیدید که مثلا فرض کنید اینو تو مستند بیارید و اگه آره چرا نیاوردید؟ نه واقعیتش نمیبینم. و ببین یه چیزی که هست اینه که همه از همه فیلمسازا رسالت پیامبری و فیلسوفی و همه اونا از اونا میخوان. اصلا ببین بعضی موقع ها من طرح پرسش وظیفه دارم بکنم، یعنی من وظیفه ندارم جواب بدم، به خاطر اینکه اصلا شاید بلد نباشم جواب بدم ولی بلدم مسئله رو ببینم. خب یعنی اینکه ما همش از مثلا فیلم سازا دیدین چرا اینو گفته چرا اونا، من اینو میخوام. اولا که میخوام طرح مسئله است. دوم از همه اینکه ببین ما کلا بیایم یه سری راجع محدودیت هم حرف بزنیم دیگه. مثلا شما مثلا اینونه که چرا به اینا که مثلا ناسا میخوام بفرستم موشک هوا و اینا، میگم مثلا چرا از کهکشان خارج، ظرفیت این همینه فعلا، ما هم یه ظرفیت 60 دقیقه‌ای داریم، نمیتونیم همه ابعاد و مسائل رو باز کنیم. ولی خب الان یه فرآیندی معمولا توی هنر شکل گرفته، به خصوص صنعت هنر، یعنی سینما اینا، همین ته این فیلم چی شد؟ بابا چی کار این تهش چی شد؟ مسئله اینه که من بعضی موقع صورت مسئله رو تو فیلم گفتم، یعنی که خب ته فیلم رو منبر که میشنوید، این برون برم که همه میگن که آقا خوب باش، بد باش، چی باش، اینا رو بقیه میگن، ولی بعضی موقع شاید بقیه حواسشون نباشه که رفتاری که انجام میدن نسبتش با حقیقت چیه. یعنی من اونو دوست دارم اینجا تذکر بدم. ولی یه نکته تو حرفای شما بود که من با عزتتون اونم بگم، حالا که سوء استفاده کنم از جوابی که ادامه جوابم، و اون بحث کارآمدیه. من حرفش رو کامل قبول دارم، ژستا در فرآیند نه تنها ما، همه جای دنیا کارآمدند، اما کارآمدی دلیل نمیشه من بگم کارآمدی خوبه. که اگه امیدوارم این مثال قابل پخش باشه، شما فرض کنید ربای بانکی کارآمده، اما من دلیل نداره بگم ربا نیست، رباه، ولی کارآمده، چرخ کشور داره میچرخونه، وام میده، تولید ایجاد میکنه. چند تا از مسئولین هم حالا توی همین چند هفته اخیر گفتن اصلا اینو اصلا راجبش آره خب این کارآمده، ولی من میگم آقا این غلطه، این رفتار. اونجا پشتوانه ادبیات دینی میگم، اینجا پشتوانه نظام فلسفی میگم. ببین میگم آقا این نسبت تو بین صورت و معنا رو داره به هم میزنه، ولی کارآمده. آره کارآمده. یه سوال دیگه هم که داشتم میخواستم بپرسم که حالا این ادامه در حقیقت صحبتی که با آقای دکتر اومدیم جلو، یه ذره خود رسانه ها هم توی این قصه نقش دارن و توی مستند شما هم اومدید توی قصه، حالا یه ذره مقایسه شاید قصه هری پاتر و ماجرای جنگ غزه اینم گفتید، از اینم اگه بخواید چیزی بگید از خود. ممنون میشم. اینو خدمت عرض کنم که حالا مستند سال 91 ساخته شده و اون موقع به گستردگی امروز نبود شبکه‌های اجتماعی، نمیدونم تلگرام، اینستاگرام اینا، یعنی انقدر یه تعبیر آقای دکتر داوری تو این کتاب هنر حقیقتش داره خیلی خوبه، میگه که صورت فلسفی در جهان امروز تبدیل به یک ماده شده، یعنی مثلا تفکر حالا عقلانیت مدرن تبدیل شده به یک تمدنی که ما داریم میبینیم. الان صورت رسانه حالا تمام نظر امروز یه چیز یه جدا ناپذیر شده، یعنی اگه مثلا شما بگم علی صدرنیا کیه، میگم همون که اینستاگرامش اینه، مثلا تلگرامش اینه، قشنگ من تو رو از دیگه از رسانه میشناسم. یعنی تقریبا همه همینطوریم. خود هنرمندان به میدیکت دلیل که توی سلبریتی ها حتی سیاست مدارا که هر روز رسانه دارن، رسانه خبری دارن، در واقع زندگیشون رو وارد فضای در واقع به این جهان ما رسانه دیگه فرا گرفت، یعنی دیگه ما جستیم از این به بعد. یعنی من از این به بعد شناختم از شما، اگر قبلا در یک ارتباط فیس تو فیس بودم من میتونستم حدس بزنم که آیا نسبتی بین صورت و در واقع باطن وجود داره، الان دیگه این کامل از بین رفته، چون من دیگه کامل همه رو از اون میشناسم و اون به من فضا میده.
یه خود این اختلاف 5 ساله باعث شده که اونجا رسانه به معنای سیاسی ترش دیده بشه، یعنی مثلا رسانه بودریاری دیده بشه، منظورم از رسانه جریان ثروت و قدرت باشه، ارتباط مردم و رسانه خیلی نیست. ولی آره منظور همینه، بودریار هم میگه اصلا جنگ خلیج اصلا شکل نگرفت. حالا این خیلی ایده افراطیه ها، ولی حقیقتا میشه همینو فهمید. یه تعبیری هم دارم به اسم دموکراسی رسانه، غربی‌ها میگن آقا در انتخابات ها آدم ها و افکار برنده نمیشن، احساساتی که رسانه ها میسازن یه آدم ها برنده میکنن. لااقل تو این 15 سال اخیر تو خیلی از کشورها میشه اینو اصلا به وضوح دید که بعضی موقع یه مستند یه آدمی رو رئیس جمهور میکنه آدمی نمیکنه. از اون مثلا ترامپ هم میتونید ببینید، اصلا شما هر جایش نگاه کنید اصلا هیچ عقلانیتی نمیتونید تو این آدم ببینید، ولی رسانه قدرت و خیلی چیزا رو میتونید ببینید که در پشت سرش یه آدمی رو آورده بولد کرده و رئیس جمهور. درسته. آقای دکتر، همین قصه شبکه اجتماعی و آدم‌هایی که دیگه حالا ژست گرفتنش اونها رو میرسونه به دو شخصیتی و چند شخصیت و اینها، واسه در حقیقت یه ذره کنترل کردن این و جلوگیری کردن این و هدایت کردن این به نظر شما الان میشود کاری کرد؟ همین چیزی که آقای نجفی میگه، میگه رسانه ما رو فرا گرفته و همه ما دیگه توی ژستیم. آیا حالا باید مثلا میتونیم بگیم 1-2-3 این کارا رو میشه کرد که حالا در حقیقت یه ذره این فرهنگ عوض بشه؟ همون چیزی که خود شما هم میفرمایید که الان این کارآمدی این ژست گرفتن جامعه ما رو سوق داده به این سمت، نقطه پایان حرفم اینه که چه جوری میشه راه حل براش تراشید؟ عرض کنم که من باید خیلی صریح به شما بگم برای چی دنبال راه حل میگردید، چون خیلی ارجاع دادن به بودریار و چند تا جامعه شناس اونا، یه نکته یه بصیرتی دارن اونا تو نظریه هاشون و اون اینه که وقتی اقتصاد شما مصرفیه چی اهمیت پیدا میکنه؟ ظاهر. ظاهر فقط تو روابط ما کار نمیکنه، برای اقتصاد اصل کارش ظاهر پول در میاره. به این معنی که وقتی شما ظاهرگرا شدید سری دلتون رو میزنه لباساتون، عوض میکنید وسایلتون، همینطور مدام شما تو چرخه مصرف میفتید. اون جامعه چه مشکلی داره با ظاهرگرا بودن؟ اتفاقا تشویقش هم میکنه، تقویتش هم میکنه. میخوام خیلی صریح بگم وقتی نظام اقتصادی شما هم به همین سمت با همین جهتگیریه، جسارتا هیچ کاری نمیتونید بکنید. شما مگه میتونید جلوی چنین جریانی و چنین موجی رو بگیرید؟ شما یه بحران بزرگتری دارید. حالا ایشون احتیاط کردن، ورود نکردن. بحران بزرگترتون اینه که نظام اعتقادی و دینی شما سازگار نیست با این. یعنی شما با مصرف گرایی و با ظاهر گرایی. ظاهر گرایی رو که ذیل دو تا مفهوم ریا و نفاق در واقع مذمومش میکنه، و مصرف گرایی رو هم که به شدت ذیل مفهوم اسراف و تبذیر باش مقابله میکنه. حالا شما نظام اقتصادی بنا کردید که به دلیل محذوریت‌های ناشی از اشتغال، نمیدونم مسئله مربوط به درآمد، اقتصاد ملی، حالا هر چیزی، من نمیدونم، شما میگید باید مصرف صورت بگیره تا جوانای ما بیکار نمونن، کارخونه های ما کار بکنن، فلان کنن. خب چطور میشه این کارو کرد؟ یعنی وقتی شما از آدما انتظار دارید انتظار داشته باشید خودشون باشن و لباسشون رو مثلا تا موقعی که براشون کار میکنه مصرف کنن، و وقتی واقعا دیگه مثلا پاره شد برن عوض کنن، بعد کارخونه های پوشاک شما چی میشن؟ فرض کنید که قاچاق نبود و حالا مثلا این اتفاق نمیافتاد. میخوام بگم نظام اقتصادی شما که مبتنی بر مصرف شماست به شما میگه ظاهرگرا باش. خب از اون طرف نظام فرهنگی یا نظام دینی شما به شما میگه که ظاهرگرا بودن کار بدیه. یه اتفاق دیگه هم افتاده که ایشون موضع فلسفی داره بهش اشاره میکنه. واقعا در عالم واقع ظاهرگرایی باعث تهی شدن آدم میشه. این اتفاق هم میفته. حالا چه چیزی میشه که میخوام بگم از اینجا میخوام یه راهی باز کنم برای اینکه آیا ما باید بپذیریم بگیم خیلی خوب چاره‌ای نیست دیگه، بیایم هممون با هم ظاهرگرا بشیم. منظورم این نیست. میخوام بگم واقعا کار دشواریه. یعنی شما نمیتونید اقتصاد رها بکنید به این جهت گیریش بیاید اینور مردم رو دعوت کنید، امر به معروف کنید، نصیحت کنید. نمیخوام، اصلا بحثم این نیست. یه بحثم اینه که افراد حداقل میتونن خودشون رو نجات بدن. یعنی میتونن آگاه بشن به این که از این فضا و جو و اینا، این کاری که کسی که مستندم میبینه تلنگر رو تو ذهنش ایجاد میکنه، میگه من خودم که میتونم از این وضع بیارم بیرون، از این فشارها. این یه راهه، یعنی امید فقط به اون وجه اراده فردی. یه راه دیگهش اینه که شما ببینید این، خب حالا این ظاهر چه بلایی سر جامعه میاره.
ببینید اولین کاری که ظاهرگرایی برای ما میکنه نظام ارتباطی ما رو مختل میکنه. من دیگه نمیدونم با خود شما دارم الان بحث میکنم، با ظاهریه که داری برای من بحث میکنی، و اعتماد و در واقع اعتماد من و اطمینان من نسبت به شما از بین میره. خب نتیجهش چیه؟ نتیجهش اینه که من توی موقعیت کاملا فردی گیر میفتم، به هیچ کس دیگه نمیتونم اعتماد بکنم. الان حتی به همسایه‌م هم دیگه نمیتونم اعتماد بکنم، به همکارم هم اعتماد نمیتونم بکنم. یعنی این اولیش، یعنی تو اولین پیامدش اینه که نظام در واقع ارتباطی ما رو مختل میکنه. برست. یه پیامد دیگه هم که داره و به نظرم مهمه و اون در واقع همون چیزی که باز اشاره کردن ایشون، ببینید شما نمیتونید حرکت به سمت کمال رو از زندگی حذف کنید. ظاهر به فنا میده کمال رو، ظاهرگرایی، ظاهر در واقع سازی، ادا در آوردن یه کاری میکنه که اصلا بی‌معنی میشه. وقتی هدفی نیست، کمالی نیست، حرکت بی‌معنیه و شما میگندی رسماً، یعنی میمونی توی جایی به خاطر عدم تحرکت، به خاطر اینکه هیچ نوع پیشرفتی یا حالا حرکت کردنی برای شما وجود نداره. کلان جامعه رو میگم، برای خود فردم هست، یعنی کل نظام فرهنگی و اجتماعی و شخصیتی و هویتی شما به خاطر این که در واقع ظاهر غلبه پیدا میکنه به اون، دچار بحران میشه. عرضم اینه، اینا رو اگه ما بدونیم، اینا رو بدونیم، ممکنه افراد به صورت فردی اراده ای پیدا بکنن به سمتی که چنین کاری رو در واقع جلوش بایستن. درست. دست شما درد نکنه آقای دکتر. آقای نجفی، نکته پایانی، نکته مونده؟ نه. از بحثش نه. آقای دکتر؟ نه، متشکرم. ممنونم از شما، از دو مهمان عزیزمون تشکر میکنم. با دو مهمانمون خداحافظی میکنم. اما من همچنان با شما همراه خواهم بود در بخش بعدی به اضافه مستند. به نظر شما اصلی ترین ژست اجتماعی این روزهای جامعه ایرانی کدام است؟ گزینه 1، ژست ثروتمند بودن. گزینه 2، ژست باسواد بودن. گزینه 3، ژست مذهبی بودن. گزینه 4، ژست روشنفکر بودن. عدد گزینه مورد نظر را به 30855 پیامک کنید. خب برنامه این هفته به اضافه مستند هم به پایان خودش رسید. فکر میکنم مستند جست به خاطر سوژه‌ای که داشت و به خاطر اینکه بیانگر یکی از مسائلیه که ما هممون روزانه باهاش مواجه میشیم و برخورد میکنیم، مستند جذابی بوده برای شما. اگر نظری، انتقادی، پیشنهادی درباره مستند این هفته ما و در مورد بحث کارشناسی این هفته ما داشتید، حتما این رو با ما در میون بگذارید از طریق شبکه‌های اجتماعی و از طریق سامانه پیامکی ما که 30855 هست. فایل کامل برنامه امشب رو هم شما میتونید از فردا از طریق سایت شبکه مستند سیما دریافت کنید. خیلی ممنونم از همراهی شما. با شما خداحافظی میکنم تا هفته بعد و یه قسمت دیگه از برنامه به اضافه مستند.